آقا اجازه نوبت منه. رخصت ایرانم، در بند زندانم، خوب و بد را دانم، دنبال صلح آرامش میگردم. من از نسل اجدادم، یک چیز برس بردم، گفتارم کردارم پندارم نیک بود. هرچند چشم میرود خوشی، میدانم جوانم ندارد این روزا دلخوشی. همش ساختن فقر و فساد دلخوری، بیزارم از این نظم یک کتاب فلسفی، به سود جیبشون واژه میذارن. ویرانم، من از نسل شاه شیرانم، تو خواب دیدم کابوسم، بیدارم کنید. چی آقا؟ بگم آزاد جامعه؟ نمیبینم پر مهر، نمیبینم پر غمه، نمیبینم چسبیده به بالم یک کنه، میبینم خیلی چیزا کمه. فقط یه شبه دیدم برقا شد قطع، فقط یه شبه دیدم دلار شد صد، فقط یه شبه شد دیدم تیکای بدن شدن نق، فقط واسه لقمه نون سرد، فقط یه شبه شد دیدم میکشیدم فقط خط. آدم صبح لگت میزد بیاد و مرز، فوش ناسزا به ابجد آباد شد خط. صبح جمعه است میفهمی من چی گفتم؟ فقط جنگو ندیدیم که اونم دیدیم، کرونا یه وقت مثل طاعون نباشه. وقتی داور خودش کافره تعجبی نیست اگه جسد تو خاوره میزننش، حتی اگه تو کارش ماهره. اون که واسه درد ما یه شعاره، چرا دور و برش شده محاصره.